درسته که آب مایه حیاته، اما بدون نمک هم زنده نمیمونیم. سلام، فرشت اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین المللی سبک زندگی سالم. تا حالا به این موضوع فکر کردین چرا آب دریاها و اقیانوس‌ها نمیگنده؟ دلیلش وجود همون نمک هستش. 1/3 بدن ما هم از آب تشکیل شده، مثل کره زمین که 1/3 آبه. و دقیقاً اگه ما بخوایم بدنمون سلامت داشته باشه و دچار عفونت‌ها نشه، باید نمک به اندازه کافی داشته باشه. یعنی اگه نمک رو جدا کنیم ازش، بدنمون میگنده و دچار انواع عفونت‌ها میشه. در تمام موجودات زنده، از نباتات گرفته حیوانات و انسان، نمک وجود داره، چون اگه نباشه عاملی برای رشد هم موجود نیستش. ولی سوالات خیلی زیادی اینجا به وجود میاد که اکثرا همین سوالو میپرسن: بالاخره ما چه نمکی بخوریم؟ چه نمکی مناسب هست و به چه میزان استفاده کنیم؟ آیا همه نمک‌ها آغشته به فلزات سنگین هستند؟ و چرا نمک‌های شیمیایی نتونسته نیاز بدن ما رو برآورده کنه و این همه ما کمکاری تیروئید داریم؟ آبا اجداد ما، نیاکان ما، گذشتگان ما نمک‌های طبیعی می‌خوردن و هیچ مشکلی هم نداشتن. نمک‌های طبیعی به اندازه کافی املاح و مواد معدنی داره، یود طبیعی داره و فقط کلر و سدیم نیست. نمک‌هایی که فقط کلر و سدیم هستن و همین نمک‌هایی که در دسترس عموم هست، سوپرمارکت‌ها از این نمک‌ها پر، خونه‌های همه پیدا میشه، کلر و سدیم هستن و این بالانس و ترازویی بین املاح و مواد معدنی وجود نداره و همون قضیه باعث میشه ما تو بدنمون احتباس مایعات داشته باشیم، مایعات گیر بیفتن و فرد دچار انواع ورم‌ها میشه، پشت پلکش ورم میکنه، انگشتای دست و پاش ورم میکنه و مستعد انواع عفونت‌ها میشه. یعنی باید یک تعادلی بین همه مواد معدنی باشه. کلر و سدیم اگه در کنارش پتاسیم نباشه، عملکردش ناقصه، یعنی نمیتونه عملکرد درستی تو بدن ما داشته باشه. اما نمک‌های طبیعی تمام املاح و مواد معدنی، ریز مغذی‌ها و درشت مغذی‌ها رو به میزان تعادل داره و اگه بدنمون هر میزان که لازم داشته باشه جذب میکنه و اضافه اونو دفع میکنه. اما در مورد نمک‌های شیمیایی این اتفاق نمیافته. البته نمک‌های شیمیایی هم در اصل از همون نمک طبیعی بودن در ابتدا که بعد در کارخونه‌ها املاح مواد معدنیش ازش جدا میشه و یود شیمیایی بهش اضافه میکنن. چیزی که ازش میمونه کلر و سدیم هست که نمیتونه نیازهای بدن ما رو برآورده کنه. اما باید قبلش بگیم ما چندین نوع نمک داریم: نمک دریا، نمک رودخونه، نمک کوه که باز دسته‌بندی میشن، مثل نمک آبی، نمک صورتی که خیلی سوال توی این بخش دارن: نمک صورتی خوبه یا نمک آبی خوبه؟ از کجا ما بفهمیم اینا تقلبی هستن یا نه؟ نمک صورتی و آبی که نمک آبی تو ایران به میزان زیاد یافت میشه، فوق‌العاده هستن و بیش از 300 نوع ماده معدنی داره. همون متمایزش کرده و خیلی خاصش کرده. تو همین قسمت هم توصیه میکنیم به عزیزانی که دچار کانسر هستن، مشکلات گوارشی دارن، بدنشون سسته، حتما از این نمک ها استفاده کنن. دم دستتون باشه و گاهی ازش مزه کنید. یا اینکه کسانی که خیلی عرق میکنن، چون وقتی که فرد عرق میکنه به همون نسبت املاح و مواد معدنیش هم از دست میده. شما با چشیدن مقداری نمک‌های طبیعی مثل نمک صورتی و نمک آبی به راحتی کمبودهای بدنتون رو میتونین جبران کنین. خب از کجا ما بفهمیم این نمک‌ها تقلبی نیستن؟ یه تست خیلی خیلی راحت و ساده وجود داره. شما اگه این نمک‌ها رو داخل آب حل کنید، بعد مدتی متوجه میشین که اگه تقلبی باشه رنگش صورتی یا آبی شده. این نشون میده که این نمک‌ها تقلبی هستن و رنگ بهشون اضافه شده. اما نمک‌هایی که خالص هستن و هیچ ناخالصی نداره، این مشکل به وجود نمیاد. این توجیه درستی نیست که بخوایم همه نمک‌های دریا رو بگیم اینا آغشته به فلزات سنگین هستن، فاضلاب شهری بهشون راه پیدا کرده و خوراکی نیستن. فقط کافیه که آزمایش انجام بشه. نمک دریاچه ارومیه جزو همون نمک‌هایی هستش که بررسی ها روش انجام شده، مخصوصا مجموعه ما که هزینه خیلی زیادی کردیم
تیم فرستادیم و این کار رو انجام دادن بخشی از نمک دریاچه ارومیه که تا شعاع 30 کیلومتری هیچ منطقه مسکونی اونجا وجود نداره، کارخونه اونجا نیست و بررسی‌ها و آزمایش‌ها نشون داد که این نمک کاملا نمک سالمی هست و با خیال راحت میشه این نمک‌ها رو استفاده کرد. ضمن اینکه نمک دریاچه ارومیه داره به کشور ژاپن صادر میشه. کشور ژاپن جزو اون کشورهایی هست که وسواس خیلی خاصی تو این مورد دارن، به سلامت مردمشون خیلی اهمیت میدن و جالبه که همچین کشوری با این قوانین سختی که داره نمک دریاچه ارومیه رو میبرن با برند خودشون بسته‌بندی میکنن و با چه قیمت‌های خوبی به فروش میرسونن. تمام اون عزیزانی که نمک‌های طبیعی رو میکوبن، در اصل باید بگیم این عزیزان نمک نشناس هستن. یعنی نمک رو نمیشناسه و چون نمک رو نمیشناسه نظرات غیر علمی دارن میدن، در حالی که این نمک ها میتونه فشار خون رو تنظیم کنه، میتونه باعث بهبود دیابت بشه و با خیال راحت و به جرأت بهتون بگم اگه شما از نمک های طبیعی به اندازه کافی و نیاز بدنتون، نه افراط نه تفرید، استفاده کنین، تمام نیازهای بدن شما رو برآورده میکنه و شما رو بی‌نیاز میکنه از استفاده از انواع مکمل‌ها و مینرال‌هایی که در بازار موجود هست. نظر طب روز و طب قدیم یکی هست، یعنی تو این مورد کاملا توافق وجود داره که نمک‌های شیمیایی باعث میشن قند خون افزایش پیدا کنه، باعث افزایش فشار خون میشه و باعث احتباس مایعات تو بدن و نتیجهش میشه عملکرد پایین کلیه ها و خیلی از مشکلات دیگه مثل کمکاری تیروئید که منجر به گوات میشه و کیستایی که داخل گواتشون به وجود میاد و کیستای مختلفی که تو بدن به وجود میاد نتیجه استفاده از نمک‌های شیمیایی هستن. عزیزانی که این مشکل دارن بهشون توصیه میشه نمک‌های شیمیایی رو کمتر استفاده کنید. بدن به شدت با کمبود مواجه میشه چون جایگزین نمک درستی استفاده نمی‌کنن، بدن آماس میاره، انرژی نداره، نور چشمش میاد پایین‌تر و کلا حال عمومی خوبی افراد ندارن. ما گاهی وقتا به این افراد میگیم شما نمک نخوردین؟ چون اگر نمک مناسب بخوره حال عمومیش برمیگرده و شرایطش بهتر میشه. و چیزی که ما تجربه کردیم کسانی که خیلی عضلات پاشون دچار گرفتگی و اسپاس میشه اگه نمک‌های طبیعی رو استفاده کنن این مشکلشون حل میشه. یا اینکه ما اکثرا توصیه میکنیم قبل و بعد غذا مقداری نمک طبیعی بخوریم. این دلیلش کاملا مشخصه چون یه ضدعفونی کننده قوی هست و باعث گندزدایی بدنمون میشه و هزاران میکروب و ویروس رو از بین میبره. تو بحث بیماری‌های ویروسی که کل جهان درگیرش بودن ما توصیه کردیم به عزیزان نمک به اندازه کافی استفاده کنید چون این نمک‌ها بدنتون رو ضدعفونی میکنن، مخصوصا وقتی که خارج از خونه رفتین تو معرض انواع عفونت‌ها، به هر حال تو محیط‌های سالم نبودید، وقتی برمیگردین خونه با نمک طبیعی آب نمک قرقره کنید تا محیط گلوتون ضدعفونی بشه و این همه نگران بیماری‌های ویروسی و عفونی نباشید. چند تا نسخه هم میخوام بهتون بگم که حتما به دردتون میخوره. اگه شما پاهاتون ورم داره یا زانوهاتون ورم داره استفاده کنید از نمک‌های طبیعی. نمک‌های طبیعی رو گرمش کنید، داخل یک کیسه بریزید و بعد روی زانوتون بذارید. این التهابش رو میخوابونه. یا هر قسمت از بدن که التهاب داره خیلی راحت میشه این کار رو انجام داد. طی یک دوره 20 الی 30 روزه این مشکلتون برطرف میشه. یا اینکه گاهی افراد نگران انرژی های منفی هستن، توی یک جمعی رفتن یا حالا یه جمعی که انرژی مثبت اونجا حاکم نبوده و وقتی برمیگردن حال خوشی ندارن، یا سردرده یا حال حوصله نداره، کلا حالش خوب نیست. این کار رو میتونید انجام بدید. من خیلی این کار تجربه کردم، عالی بوده. یا دستاتون و پاهاتون رو با آب نمک بشورید، مقداری نمک رو بریزین داخل آب و بعد دستاتون رو بشورید. یا اینکه یه دوش بگیرید، دفع الکتریسیته ساکن داشته باشید و بعد مقداری نمک رو تو آب حل کنید، بریزید از رو سرتون و چند دقیقه تون حالت بمونید
و بعد شستشوی معمولی بدون صابون و شوینده ها رو داشته باشین و تجربه کنید چقدر انرژیتون برمیگرده. جالب اینجاست حتی ما کسانی که دچار زخم دیابتی هستن این کار رو انجام دادیم، ضمنی که بهشون توصیه میکنیم دیابتی‌های عزیز نمک طبیعی استفاده کنید تا کمبودهای بدنتون جبران بشه، بدنتون ضد عفونی بشه. زخم پای دیابتیتون هم با یه ترکیبی که بهتون میگیم، نمک و عسل، 3 واحد عسل 1 واحد نمک رو با هم ترکیب کنید و بذارید روی زخم. کاملا ضد عفونی میکنه و به مرور زخم رو به هم میاره. ویدیوشو ببینید، اطلاعات تکمیلتر اونجا براتون گذاشتیم. دوست من، بدن ما از 3 تا ماده اصلی تشکیل شده: آب، نمک و روغن. اگه ما میخوایم تغییرات درست در لایف استایلمون به وجود بیاریم باید توجه کنیم به این 3 تا بخش. آب و نمک و روغنمون رو عوض کنیم، آب کلوردار نخوریم، روغن‌هایی که سالم هستن، خوراکی هستن مصرف کنیم و نمکمون رو از نمک‌های شیمیایی تغییر بدیم به نمک‌هایی که طبیعی هستن. وجود 2 تا ماده معدنی مهم، منگنز و منیزیم، باعث میشه نمک‌های طبیعی یه حالت رطوبتی داشته باشن چون رطوبت رو به خودشون جذب میکنن. ممکنه بعضی‌ها فکر کنن این نمک‌ها طبیعی نیستن یا اینکه آب بهشون رسیده. اینطور نیست. وجود این 2 تا ماده معدنی هست. عزیزانی که کمکاری تیروئید دارن، از یه تجربه میخوام براتون بگم. مادر یکی از دوستامون که این مشکل داشتن، مشکل کمکاری تیروئید داشتن و ایشون فقط با اصلاح نمکشون، یعنی به جای نمک‌های شیمیایی استفاده کردن از نمک‌های طبیعی و تعادل دادن به استفاده از این نمک‌ها، باعث شد طی 3 ماه فقط با همین راهکار کمکاری تیرویدشون بهتر بشه و مجبور نشن تا آخر عمرشون قرص استفاده کنن. اگه تجربیاتی تو این مورد دارید حتما برامون بذارید، ما خیلی خوشحال میشیم نظرات شما رو راجع به این ویدیو بدونیم. اگه تا این لحظه عضو کانال ما نیستید ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو ببینید. ما با پرداختن به علت بیماری ها بسیار موفق عمل کردیم. ضمن اینکه لایک هم فراموشیتون نشه. همیشه سالم و سلامت باشید.